دیشب نیما هاشمی کارگردان و تهیه کننده توی اکران فیلم خودش یکی از طرفدارا میاد سمتش میخواد بهش دست بده بغلش کنه، ایشون خیلی محترمانه میگن نه و حجابتون رو رعایت کنید. اکران فیلم خودش اختیار فیلم خودشو داره. از صبح تمام رسانه ها حاشیه، یکی دست داد برای احترام، یکی دست عقب کشید برای بقا. خیلی جالبه. حریم خصوصی شما حریم خصوصیه، ولی حریم خصوصی کسی که دوست نداره از چارچوبش خارج بشه میشه بی احترامی و بقا. آفرین. تو نیما شدیم جامعه که تو روی موج سوار میشی تحسینت میکنن، ولی اگه بخوای برخلاف اون موج شنا کنی میشی خوش عقب مونده، حفظ بقا و خیلی تهمتایی که بهت میزنن. ولی در حالی که شجاع‌ترین آدم‌ها همونایی که با لبخند میگن نه و از حریم شخصیشون و عقیدهشون دفاع میکنن. از نظر شما بقا یعنی حفظ جایگاه با دروغ نه؟ و باز هم از نظر شما احترام یعنی لک کردن مرزهای شخصی آدم‌ها به هر قیمتی. اگه سینمای ما یه ذره غیرت آقای هاشمی و ابراهیم حاتمی‌کیا و کسایی دیگر داشت، الان یه سینمای تمیز و الگوبردار و خیلی الهام بخش بود، نه که الان تبدیل شده به سینمای مبتذل، فاسد و همه دنبال شهرت. احترام واقعی یعنی که لبخند میزنی ولی مرزتون رو میفروشی، و بقای واقعی یعنی موندن بین دروغ‌ها در صورتی که اصلاً عوض نمیشید و خودت میمونی. دیشب نیما هاشمی کارگردان و تهیه کننده توی اکران فیلم خودش یکی از طرفدارا میاد سمتش میخواد بهش دست بده بغلش کنه، ایشون خیلی محترمانه میگن نه و حجابتون رو رعایت کنید. اکران فیلم خودش اختیار فیلم خودشو داره. از صبح تمام رسانه ها حاشیه، یکی دست داد برای احترام، یکی دست عقب کشید برای بقا. خیلی جالبه. حریم خصوصی شما حریم خصوصیه، ولی حریم خصوصی کسی که دوست نداره از چارچوبش خارج بشه میشه بی احترامی و بقا. آفرین. تو نیما شدیم جامعه که تو روی موج سوار میشی تحسینت میکنن، ولی اگه بخوای برخلاف اون موج شنا کنی میشی خوش عقب مونده، حفظ بقا و خیلی تهمتایی که بهت میزنن. ولی در حالی که شجاع‌ترین آدم‌ها همونایی که با لبخند میگن نه و از حریم شخصیشون و عقیدهشون دفاع میکنن. از نظر شما بقا یعنی حفظ جایگاه با دروغ نه؟ و باز هم از نظر شما احترام یعنی لک کردن مرزهای شخصی آدم‌ها به هر قیمتی. اگه سینمای ما یه ذره غیرت آقای هاشمی و ابراهیم حاتمی‌کیا و کسایی دیگر داشت، الان یه سینمای تمیز و الگوبردار و خیلی الهام بخش بود، نه که الان تبدیل شده به سینمای مبتذل، فاسد و همه دنبال شهرت. احترام واقعی یعنی که لبخند میزنی ولی مرزتون رو میفروشی، و بقای واقعی یعنی موندن بین دروغ‌ها